व बहमदर्दी मिल्लत गयूर अफगानिस्तान अमेरिका शिकर खुद। नारा तकबीर, नारा तकबीर। इस्लाम, इस्लाम, इमारत इस्लामी, इमारत इस्लामी। नारा तकबीर। अल्हम्दुलिल्लाह जज्बात मिल्लत मुसलमान रा बिबिन 20 साल की यहूद नसारा गुलामान वाई बअज़हान मिल्लत गयूर में हिच नौआ कार न करना इंशाअल्लाह। मस्तिक मिल्लत में मुजाहिद बुद इंशाअल्लाह फर्जंदान वाई हम मुजाहिद अस। नारा तकबीर, नारा तकबीर। इमारत इस्लामी। बिरादरान मुसलमान व मुजाहिद फयाम इमारत इस्लामी रा में ख्वाहिम बशुमा बरसानिम। इमारत इस्लामी हदफश निजाम इस्लामी, हदफश महव करदन जुल्म फसाद است। هدف امارت اسلامی امن و صلح و تأمین در وطن ما و شماست. هدف امارت اسلامی کشتن نیست. هدف امارت اسلامی چور و چپاول نیست. هدف امارت اسلامی تعذیب ملت مسلمان نیست. هدف امارت اسلامی این نیست که مردم را به یک نام و دیگه نام جمع بتا و مردم را به تکلیف کنه. هدف امارت اسلامی صلح و تأمین است، امن است، نظام شرعی است، اسلامی است. الحمدلله. باز برایتان مبارکی میگویم آن روزا را هم خداوند متعال گذاشت که بوش اعلان نمود. شما شاید در اون وقت بسیاری جوانایتان خرد بودین، در اون وقت حبا نبودین، بوش اعلان کنه بودن که برای مسلمان و مجاهد، برای عالم، برای وارث نبی مشرک مشرکین مکه در دار ندوه در مقابل رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم فیصله کرده بود که یا کشته میشود و یا بندی میکنیم و یا از وطن فرارش میکنیم. مشرکین مکه در دار ندوه در مقابل رسول الله فیصله کرده بود. امان فیصله را امان به جهای مشرکین امریکا و ناتو یهود و نصارا در مقابل ملت مسلمانی ما کرده بود، در مقابل علماء کرام کرده بود که یا کشته میشود و یا در گنجنامه میپرتیم و یا از وطن فرارش میکنیم. الحمدلله همه ارمانایشان زیر خاک شدن. امروز به 90% خاک افغانستان بیرق لا اله الا الله محمد رسول الله، بیرق محمدی، بیرقی که در داری، بیرقی که در غزوه احد، غزوه بدر، در غزوه خندق، در غزوات رسول الله بلند بودن. همان بیرق الحمدلله امروز در چوک و بازارهای ما شما دیده میشه. این را یک بار باز به شما مبارکباد میگویم. نعره تکبیر، نعره تکبیر. اسلام، مرگ به یهود و نصارا، مرگ به امریکا، مرگ به غلامان امریکا. اسلام، امارت اسلامی. الحمدلله غیور ملت وګوره، مسلمان ملت وګوره څنګه په جوش باندې ناره تکبیر چیغې وهي. دا مسلمانان دي الحمدلله، دا د مجاهدینو بچیان دي. 100 کاله امریکا نشوی کولی چې زموږ د ځوانانو ذهنونه بدل کړه. الحمدلله پلارونه او نیکونه انګریزانو ته ماتې ورکړې وه، موږ تاسې هم اته څلوېښت ملکه امریکایي د الله په مسلک باندې مات کړل. مبارک مو شه. ناره تکبیر، ناره تکبیر. مات امریکا، مات ناتو، مات یهودیانو، مرګ یهودو په غلامانو.
ماشاءالله یقین وکا چې دا هر نعره د ستاسو ایمان تازه کوي، دا هر نعره د ستاسو د ایمان د قوت نښه ده. عزتمندو د اسلامي امارت پیام ټول مسلمانانو ورونو ته دا دی چې هیڅ څوک ګوره خوف خطر ونه کوي، څوک دا احساس دا فکر ونه کوي چې اسلامي امارت مجاهدین به په دې وطن کې انتقام جوړي او په شا باندې ظلم و تجاوز وکړه. الحمدلله دا اسلامي نظام دی، دلته به عدل وي، دلته به انصاف وي، دلته به د هر چا عزت ناموس د هر چا مال او ځان به انشاءالله چې خوندي وي. زه د اسلامي امارت نمایندګانو په نمایندګۍ تاسو ته یو ځل بیا ډاډ درکوم چې د اسلامي امارت دروازې ټولو هغه افغانانو ته چې 20 کاله یې د امریکا د بیرغ د لاندې تېر کړي دي، 20 کاله یې د غلامیت تېر کړي دي، زموږ دروازې یو ځل بیا ورته خلاصې دي. بیا دروازه امارت اسلامي به همه برادرایی که پرېښوده بود، برادرای افغان ما که به خاطر چند پول و یا از ناعلمی از ناخبری رفته بودند زیر چتر قانون یهودیا، قانون اساسی و دموکراسی زندگی میکردند، بیایید که دروازه امارت اسلامی به همه شما باز هستند. امارت اسلامی به شما انشاءالله اطمینان میدهد که هیچ وقت هم به همراه یک فرد و ملت ما انشاءالله تجاوز نخواهد شد، ظلم نخواهد شد، انشاءالله که نمیشود. امن و صلح تامین ارمان و آرزوی امارت اسلامی و همه افغان هستند و دوم گپی که بعض مردم در تشویش هستند که مجاهدین امارت اسلامی همراه ما چی خواهد کرد. مجاهدین امارت اسلامی کسانانی هستند که از مدرسه دینی، از مدرسه قرآن، از مدرسه احادیث برآمده، هیچ وقت انشاءالله از شریعت، از قانون اسلام، از قانون قرآن یک بلست هم انشاءالله تجاوز نمی کنه. انشاءالله همه زندگی شما من بعد در زیر بیرق اسلام می باشه و همه شما را اطمینان میدهیم که به امن و سکونت در خانه تان زندگی کنن. کسی که در مقابل امارت اسلامی اسلحه را بلند کرده بود، ما پیام داریم به ایشان که آن هم دروازه امارت اسلامی به همه شما خلاص هستند. بیاین ما انتقام جویی نمی کنیم، ما به خاطر قربانی را ندادیم که ما افغانای خود را بکشیم، برادرای خود را بکشیم. هر کسی که تسلیم نشه، هر کسی که امرای امارت این یکجا میشه برادر ماست. ما یک سلوک برادری را همراهشان میکنیم و باز به شما اطمینان میتیم که سر و مالتان انشاءالله به امن هستند. از چور و چپاول، از هر نوع ظلم مطمئن باشیم. انشاءالله به هیچ کسی خلاف شریعت انشاءالله عمل نمیشه. انشاءالله ما در هر بخش کمیسون داریم. در بخش سمع شکایت اگر بالای کسی ظلم میشه، تجاوز میشه، ما کمیسون داریم به نام سمع شکایت. هر کسی که فریب خورده در مقابل امارت اسلامی اسلحه را بلند کرده بود، ما کمیسون داریم به نام جلب و جذب، دعوت و ارشاد که خود مسئولش هستیم. ما پیام میمانیم به همه برادرای فریب خورده خود که بیاین، عالم فرصت داریم، دروازه امارت اسلامی به همه شما باز هستند. این پیام ما را از امینجا، همین مردم که حضور داره با اون برادرایی که غایب هستند اینجا حضور نداره یا از ترس خود را یک طرف کناره کرده، پیام ما را برشان برسانیم که هیچ احراس ترس را نکنن. بیاین همراه امارت اسلامی یکجا شوین،
بیاین همراه مجاهدین امارت اسلامی یکجا شویم. هر کسی که تایب شود همراه مجاهدین یکجا شود برادر ما هستند. ما با او آن نوع زندگی را اختیار میکنیم مثل که همراه این برادرای مسلمان خود اختیار کردیم. و دیگه مطمئن باشین انشاءالله در هر بخش ما قطعات را منظم ساختیم تا امنیت شما را بگیره، تا بالای کسی ظلم نشود، تا مال کسی غارت نشود، تا جان کسی، تا سر و مال و ناموس کسی تجاوز نشود. انشاءالله در هر بخش ما ادارات را و قطعات را منظم کردیم. در هر کنج و کنار بازار انشاءالله امنیت تامین است. هیچ تشویش نکنین. اگر کسی کدام تشویش داره تشویش خود را رفع بسازه. امارت اسلامی مجاهدین امارت اسلامی برادرای شما هستند، از امی ملت هستند، از امی خاک هستند، از مدرسه شما، از مساجد شما، از علمای شما درس خوانده و اعلان جهاد را کرده که الحمدلله همان بودند که ظالمان را متجاوزین را یهود و نصارا را همراه شکست مواجه کرد. الحمدلله که امروز یک بار باز بیرق امارت اسلامی، بیرق اسلام در کنج کنج افغانستان بلند می شود. مبارکتان باشه. نعره تکبیر! امارت اسلامی، امارت اسلامی، اسلام، اسلام، علماء حق، مرد امریکا، مرد یهودو، مرگ په غلامانو، اسلام، اسلام، اسلام. ماشاءالله ماشاءالله. بیا اطمینان درکوو.